خنده داره جوانا چرا درس خوانده مچوب گنگ است برای من چرا ایقه قد دیست در کشور ما هم از سیر زندگیست ای سرکای قیر خاک باد میشه کمیسیون ها در او ایجاد میشه خدا کاری کس در دولت بند نکنه کلی پای زیرش میره برباد میشه نگوی سر کمیسیون زدی گپ ناق اگر نفهمیدی اتنسی دبا تا از بس دور نشیم باش یا نمیریم جوان برخیز تا حق خدا بگیریم دیگه نمیدانه قدر ماره اینجا شکمی کلان ارزش داره کس اهمیت نمیده برای تفکر جوان اما مثل نیشگار میده این زن نیش یک رب باری میزنم نیش بس ما ادامه داره میریم پیش بس ما ادامه داره میریم پیش شوگیر علاکو بیتی تقاوت بین تو جوان است خیلی تفاوت جوان ها داره ایده های نو دست تو نمیره سری چوکی خو از اوضاع ای وطن کسی نست رازی چوکیش خال میشه با ملاحظات سیاسی از خود قندوز بگیرین پر تا کس به امریش از قدرت من در چوکی های دولت نشه استخدام هم خود هم دولت میکنه بدنام هم خود هم دولت میکنه بدنام استعدادها به ترک وطن مجبور میشه همون شخص ضعیف میره مامور میشه البته توسط پول و واسطه و وضعیت خراب است لالا پرد و ناسته سالانه چقدر پول اینجا کمک میشه بشرف نمیشه و آخر لا درک میشه چون که به مغزهای پوش تسلیم میشه بعدن بین گرگ ها تقسیم میشه با امید روزی که همه خدمت کنه خدمت جایگزین قدرت کنه خدمت جایگزین قدرت کنه ولا مبارز می گپ دل مردم گفتی که خدا کار کسی در دولت بند نکنه. خودت چی تجربه داری از می کارت بند شده کدام دفعه در دفترهای دولتی؟ کار چطور بند نمیشه؟ آدم در کشور باشه کار آدم بند میشه زیاد. پشت تذکره رفتی کدام دفعه؟ پشت تذکره رو باید بیتن وظیفهشون است. دیگه زیاد دیدیم کسایی را که ناامید برگشتن از ادارات دولتی. در کلای مبارز امشب هم یک چیز نوشته است که از سنگ جمال مبارز یعنی سید جمال مبارز. خب حالا نظر داورا رو میشنویم. با آریانا جان شروع میکنیم. مبارز جان بسیار یک شروع خطرناک کردی، واقعا فوق العاده بود، بسیار مقبول، بسیار کیف کردیم، تکست بسیار مقبول مثل همیشه، خودت هم نام خدا عالی. فقط این قسمت آخر یک کمک از تمپو برآمدی خرابی شد دیگه. سر نگاه فوق العاده بود. نال من مجبور هستم که اولین بار نمبر کم کنم. درست است؟ اگر نکنم باز کل ستاره دیگه مرا ملامت میکنه. نکنم به خاطر که همیشه فوق العاده است کم نمیکنم. استاد سعید آگل نظر شما؟ 4 جای غلطی کردی خیر. وقت سیاسی گفتیم اینجا بلای شدی 2 جای نفست سوخت. نفس استاد کم زیر استرس از اینجا قدم نه. سیاست اما ما یک مشکل استرس هم دارم. 4 غلط خوبتر است. مشکل استرس دارم اینجا که میام کمک استرس میام گلونم خشکی میگیره به خاطرم ختم میشه. لایم که از پیشمون به خاطر که نفس کوتاهی کردم. خیر 4 غلطی 2 نفس 6 داخلی کلش بلای. ما برات لای گرفتیم بازم فکرت نشد. چرا؟ اگه اعلام میکردم خب باز اگه اعلام میکردم منتظر بود که پس برابر شوه استاد. اگه من اینجا من سکو پشتیش کردم. زنده باشین. تشکر استاد. اگه اونجا اعلام میکردم ایلا میگرفتم باز از پیش ما فهمیدم. 4 غلطی 2 نفس 6 و آخرشان بلای 6 و 4 0 برتمان. در پالیش کنال یک بانه 10 میشه. خب برو پالی 0 1 برد میمانم که 10 شد. تشکر استاد. حیز جان من نمیفهمم امروز از کدام پالو خیستی تو. بسیار مهربان شدی، بازم مهربان هستی. 2 هفته سرشان قار بودم نتیجه شون رو میبینم. نه نام خدا گپت درست است. خب رپ دارای چند چیز می باشد. همین نفس مهم است، ردم مهم است، مهمترین چیز ردم است و تکست خوب نام خدا مقبول شما رپ میگین هم گپش. متاسفانه نفس یکم ذره مشکلات داشت و ردم آخر تاثیر استرس استاد. اینا سکرین من برای شما بگم یک چیز مبارز عزیز. خب ستارهای دیگه ما رو میگن خیلی چطور با دارای چی شما اینا رو 10 نمره میتین. ما قبول دارم. ما اینی چیزا رو باید از نظر میکنیم که کمبودی ها میشه شما
بهترین اجرا را داشتین دائم و من یک نمره رو کم میکنم. تشکر خیر جان. اوبای جان نظر شما؟ جمال جان، مهم است که خودت دید بسیار خوب داری در قسمت انتخاب مضامینت. واژه‌های بسیار خوب و مردمی را انتخاب میکنی در پارچه‌ای که جور میکنی و همیشه اجرای خوب داشتی، فوق العاده بوده. کلی انتظار داره و طرفدارم زیاد داری. ما خود شور بودیم مردمی جن نمیمونه ما را. اما ما بختره که همین سنت شکنی رو کده باشیم که شما تفاوت اجرای خوبتونه با تفاوت که نقص داره باید بفهمین. به او خاطر من 8 نمره براتون میدم. از داورای عزیز ما تشکر. مبارز یک چیز بگویم کسا نمیگی 3 نمره که داورا کم کده من 3 نمره میتونم 40 نمره حساب کو. کس نشنید. کسا نگویی مقصد. بگو کود رایدیت. خدا شاهد است که خودت وار ربخان افغانستان بان که دمی خوب کشورها و دمی آسیا نداریم. افتخار استیج ستاره افغانستی. بگو کود رایدیت. از تمامی کسایی که برای من رای دادن تشکر میکنم که تا این لحظه ما را حمایت کردن. دیگه اگه میخواین بازم ما را حمایت کنین به کمک‌های هرچی بیشتر تا نیاز دارم. برین با طریقه رایدی آشنا شین و برای ما رای بدین. برای رای دادن به سید جمال مبارز به 456 تماس گرفته کلید 151 را فشار بدهید و از طریق پیام کتبی 1 نوشته 8656